هرچی لیمو امانی خریدی بسته. از این به بعد فقط تو خونه درست کن. با اکوکوک همراه باشید. 1 کیلو لیموی تازه، مقداری نمک اضافه و حسابی مخلوط کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. داخل یخچال بذارید. بعد از 24 ساعت لیموها رو بشورید. 15 لیوان آب رو جوش بیارید و 1 لیوان سرکه اضافه کنید. لیموها رو داخلش بریزید تا 1 دقیقه بجوشه. بعد با آب سرد آبکش کنید. چهار مرتبه این کار رو تکرار کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. در نهایت لیموها رو با خلال چوبی سوراخ کنید. ده روز زیر آفتاب و 4 روز توی سایه بذارید. وقتی خشک شد، 1 لیمو امانی خونگی داریم که یه چاشنی فوق‌العاده محسوب میشه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.